متد فورتپیانو چیه و چطور باهاش کار خواهیم کرد؟ سلام، من سیامک رضوی هستم و شما در حال تماشای ویدیو شماره 014 از سری ویدیوهای دوره جامعه آموزش پیانو هستید. در این جلسه متد فورتپیانو تالیف یگوروا و سروویچ رو بررسی خواهیم کرد. اگه این اولین ویدیو یکی از این سلسله درس‌ها دارین تماشا می‌کنین، پیشنهادم اینه که از ویدیو شماره 011 که جهت معرفی این دوره آموزشی شروع کنید. همونطور که در ویدیوی قبلی توضیح دادم، استفاده از کتاب مرجع در یادگیری بسیار مهمه. در این ویدیو قصد دارم متد آموزشی که در این دوره استفاده خواهیم کرد رو بررسی و معرفی بکنم. متد آموزشی یگوروا و سروویچ که در ایران به نام متد فورتپیانو معروفه، یکی از چندین متد مرجع در دنیا محسوب میشه که در زمان اتحاد جماهیر شوروی گردآوری و پس از استانداردسازی تبدیل به متد اصلی رشته پیانو در مدارس موسیقی اروپای شرقی شد. در این متد آثار نزدیک به 200 آهنگساز برجسته تاریخ موسیقی گردآوری و طبقه بندی شدند. نسخه اصلی متد به زبان روسیه که بعدها در کشور آذربایجان توسط وزارت فرهنگ این کشور بازنگری شده و با افزودن برخی از قطعات آهنگسازان آذربایجانی تبدیل به متد رسمی مدارس موسیقی این کشور هم شد. در نسخه ایرانی علاوه بر ویرایش کلی قطعات، مطالب تئوری و واژه‌نامه هم به کتاب اضافه شده. علاوه بر این حدود 35 قطعه از قطعات ایرانی هم مجددا تنظیم شده و به کتاب اضافه شده. شخصا در این 18 سالی که مشغول تدریس پیانو بودم، متد فورتپیانو رو جزو یکی از کامل‌ترین متدها دیدم. مطالب این کتاب به گونه انتخاب و طبقه بندی شدن که در طول دوره آموزشی عملاً به هیچ وجه به هیچ کتاب دیگه احساس نیاز نمیشه. تمامی موضوعات تئوری و تمرینات تکنیکی به قدری هوشمندانه انتخاب و طبقه بندی شدن که نوازنده بدون احساس فشار و پیچیدگی به راحتی میتونه پیشرفت بکنه. نسخه ایرانی این کتاب توسط انتشارات پارت به شکل بسیار با کیفیتی به چاپ رسیده که میتونیم به راحتی از طریق وبسایت انتشارات پارت به صورت آنلاین تهیه‌اش کنیم. لینک تهیه کتاب رو پایین ویدیو براتون میذارم. بسیار خوب، با تمامی این اوصاف اجازه بدیم مطالب ویدیو قبلی رو با کتاب فورتپیانو هم تطبیق بدیم تا مطمئن بشیم از یک کتاب مرجع برای آموزش داریم استفاده میکنیم. جهت یادآوری تمام مشخصات یک کتاب مرجع رو دوباره براتون اینجا مینویسم. مشخصه 1. آیا این کتاب یک مؤلف داره؟ خیر، 2 مؤلف روسی، 2 مؤلف آذربایجانی و 2 مؤلف ایرانی بر روی این کتاب کار کردن تا نسخه حاضر بدین شکل به دست شما برسه. مشخصه 2. آیا قطعات این کتاب توسط مؤلفین نوشته شدن؟ خیر، این متد محصول گردآوری آثار بیش از 200 آهنگساز از سبک‌های مختلفه. 3. آیا فهرست منابع داره؟ بله، در فهرست کتاب تمامی قطعات با ذکر منبع مشخص شدن. 4. آیا دارای ویراست‌های مختلفه؟ بله، آخرین نسخه ویراست این اثر در سال 1402 منتشر شده. 5. آیا کتاب دارای تصدیقاته؟ بله، در نسخه روسی و آذربایجانی این متد توسط چندین تن از بزرگان رشته موسیقی و اساتید دانشگاه تصدیق شده. 6. آیا متد استاندارد سازی شده است؟ بله، این کتاب در اتحاد جماهیر شوروی و در کشور آذربایجان توسط وزارت فرهنگ استاندارد سازی شده و امیدواریم که در ایران هم با حمایت وزارت علوم و وزارت آموزش و پرورش این کار صورت بگیره. 7. آیا کتاب واژه‌نامه داره؟ بله، تمامی واژه‌های تخصصی دقیقاً در نسخه ایرانی توضیح داده شدند و در هیچ کجای کتاب اصطلاحی وجود نداره که بدون توضیح باقی مونده باشه. پس تا اینجا ما با متد فورتپیانو آشنا شدیم. الان کاری که باید انجام بدین اینه که از طریق سایت انتشارات پارت یک نسخه از این اثر رو سفارش بدین تا ما بتونیم قدم به قدم مطالب رو از کتاب جلو ببریم. در ضمن توجه کنین که نسخه صوتی این آثار برای اولین بار در ایران منتشر شده که اون رو هم میتونید از طریق سایت انتشارات دانلود کنید. لطفا بعد از تهیه کتاب یک بار به صورت اجمالی نگاهی به مطالب کتاب، مخصوصا پاورقی ها و توضیحات تئوری بندازین تا پس از شروع درس ها مطالب رو سریعتر یاد بگیرید. اگه این مطلب براتون مفید بود، لطفا با لایک ویدیو و سابسکرایب کردن کانال احساستون رو به من اعلام بکنید. همچنین نظرات و سوالاتتون رو برام کامنت کنید.